آیا میخواین در برنامه ادوبی پریمیر فارسی پشتو و عربی تایپ نمایید؟ این ویدیو برای شما میباشد. سلام علیکم بیننده های عزیز، به چینل بهروز فوتو استودیو خوش آمدین. لطفullah بهروز هستم. دوستانی که به چینل نوی آمده باشه از شما تقاضا میکنیم که چینل بهروز فوتو استودیو را همین لحظه سابسکرایب کنین و به دوستانتان هم شیر کنین. خب وقت شما از جان را نمیگیریم، میریم در سر برنامه ادوبی پریمیر. خب برای تایپ فارسی ما ادیت میایم، پرفورمنس، گرافیکس خیلی ساده می باشد. از گرافیک میایم، صوت ایشین را انتخاب میکنیم، دیگه چیزایش دست نمیزنیم، صحیح است را اوکی میکنیم. وقتی را اوکی کردیم دیجا تکس می باشد، تکس را انتخاب کردیم، دیجا فونت خدا فارسی، پشتو را هم دیجا میتونیم اضافه کنیم، عربی را ما دیجا انگلیسی و فارسی کار میگیریم، ما دیجا فارسی را انتخاب کردیم، سر یک تا کلیک کردیم، نوشتن فارسی. وقتی که تایپ شد اسکیپ میزنیم وی. دوستای عزیز قسمی که میدیدین این فارسی تایپ شد. خب دوستا خدا کنه که این ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته باشه. برای حمایت از ما چینل ما را سابسکرایب کنین، ویدیوهای ما را لایک و شیر هم کنین تا تسلسل ویدیوهای بعدی برقرار باشد. خب همین قبل این ویدیو از ما شما تا ویدیو بعدی همه شما خوبان را به الله یکتا و مهربان می سپارم.